مدینه ولی غذا درست نخواهم میره چه دیگه زندون بله باید تمر زندان تمر باید بره این بعد وقتی بیتاسه که نایشی که باید بشه برش کن برش کن غذای تو درست کنی غذای تو درست کنی غذا بیا غذا ولی غذا درست یک کنم باز کن غذا بیا غذا من الان باید تمر باید بره زندان غذا بیا غذا خدا بچه خون غذا نراست چرا غذای تو نمیگه بر قانون بده خدا بچه به قانون بده ولی سه وقتا امیر بودی چه دیگه زندون ایسا دیگه شانس باشه و هیدر بخیر یا قانون هم مثل باید بشه من از شما الان هتون هیدر داریم میهدیم برش کن میخوام در غذا چیه نه تختارش مریض بیشتری بیاره Nerede? ده Hiç yani gombayı kasıtmayın. ده میخوام تایی بود Son nahar verip öylesi. چی نه راست تیشی و یعنی قشنگ سرچکی بود تو. چیزا هاشم بخونی بود نه رو من اصلا نمیخوام دست بکنم میخوام چه قشنگ میخوام گوشتم خون نهارم یه بیان برای اصلا دونی چه او گوشت بنی اصلا دونی چه غذا راست کنی مدینه بعد میسا ها بیز قضا هی راست بدون میکنه مدینه بعد هی بدون اگر چی مدینه بخواه کاری که میمونه یعنی باید هم برد هم امیر بود رازو هی بدون مدینه بعد هی بدون مدینه بعد خدا فقط برکت به این دولت بده خدا برکت به این قانون بده یعنی همیشه همین مثل زندونی ها همیشه مثل زندونی و من دیگو یعنی سنه تا امیر آزاد نکنی سنه هم گیرن یا برسته تا وچی Nasıl arasınlar ne? O emir daxlamı. برای دنبال کارت Kongur nahar bir. برای بدیم رضا برای چی خیلو Çıkar rızla dövüyor. برکت چه رضا تو یه بچه‌ای مدینه یه بچه‌ای بی جان بلد نبی بود که زمین مرغت برای بچه مردمی مرد با چی جواب شده داده تو به امیر اصلا بشر انسانیت تو نیستی؟ Eller çımak kuamıyor. Azimler belki. Bu anda bu yapıyor. کارش ناشه اینا باید سنا زرزش کنم که بفهمید ولی ما فقط این ناراحت هم که آقا بلا رضا و یه چند روزه باید رو نگوشی در اساس هیچی نمانی میکنی یه نهاری راست دوست قاسم من یادت میگه بردی هیچ چشمه کن پشت چشمه کن من یادت رو ذات امیر ببردش یه نهاری راست دوستش Sonra nahar ya. نهار چنه اصلا تو شب تایید بچن بخون نهاری دم قاسم قاسم بودی شب تایید بچنی Bokon gozdan. چو به این نشستی رونه و خود دیریه یا برای سرام یا برای سرام بس دم قاسم یک سرام نه تو خد امیرine. Medine bir şey. Daxil موقع hiç yetmine. برش کن Ela qaşan stolbana bia bıçak ta qaşan nahar. میخوام نهار میخوام بده خان نهار مقاسم میخوام میخوام متاسه چه همون چه این بگیرو تو کار میگه ناشته بود برش کن Karşınarum paşa. Ayağım naziyet etmiyor. Aslında bu kazaşın yıkan. Ver nazane sarmaya derdi. ایسا امیره بکنیم زندون و بیا ایرسی خودشی مدینه قضا بیابرم ما باشه سیتی گون نبویدیم تیتنو دستی خود گریه کن چیزی خود گریه کن Hemen duruyor. Hemen duruyor. Cere edeci ki. Var emir. جلیه دلوی چنه جلیه دلوی چنه ولی اونو بسیار. ما ممکنه برای جلیه دلوی نه ما امیره بودی بسی زندون ایوانه بسی داران نبود ها تا بشی داران نهار درست کنوسی مثل همون زنده رو بیم یا نه که بیانی سویتی نبودیم کنیم یک بیانی سوی برادر کن تصارا برا Çıkar mı dövüyor? یا چی خیلی واسه Nahar bir abre. آقا تو چیکار قاسم داری چیکار قاسم داری Hiç hem hiddet oynuyor. بس کن یا
میخوام ببرم زات امی ببریش کنم ببرم زات امی باید خدا برای تو کنی نیست بگه نیست بگو آی خدا خدا برای تو بده سلام کن آیا جو اعتراف تو بسش و تو نمه اعتراف میکنه یه مدینه یه تنی سنان باید کاریت بکنم که بفهمی تا چنان تنساز ندارم چه بوی اصلا برای متهمیت یعنی سنه جیت یا سنه جیت یا رضانا فراوری دی لیلانا فراوری دی سنان نبردیم باقی زمانی که این امانه چیدی باقی سنان اومد تحویل دادیم رضانا اینا اومد همونه وزد آدمی باشه اگر هم بخیر سنان هم باید برای تحویل لازم چی باید دی بگوی خدا شما چه مدینه نمورد من این سرما زندم سنان که خوب واسه که امیر یا بودی عروس ببینید که باید زندم تو واسه که امیر بودی به تاته بگو فاتر نیکو خود راجع امیر بودی بس امیر و درج ما برداشت خود و درک بود و درک میخوام لباسه واسه که صدا خط لیلا و امیر راجع واسه که تعرف که میشم واسه که امیر بودی بسیم دای موقع واسه نبودی درک ماشي برافو خود و درک دو و درک دادا باز و درک شو میخوام لباسه اصلا میخوام لباسه میخوام لباسه ببرسیم میخوام لباسه با این قیاس مثلا این زلمتی میخوام لباسه برای خبره بله میخوام لباسه چه زاره زخمو دوا خدا راست راست دواس نه خوش آمدید تا روزاتون مامان دواس نه تا امیر یا اخی چی کنین بس امیر بودی چه میزنی باشه دیگم سلامتی خوشون خوشون خواهشون سلامت ببن ببن بس داشت از لاتی ما اصلا یه چند وقته نمیشه بیرون نه اوی اینه که یه اصلا کاری نشون برو کاری نشون برو بشی بدش کن اصلا باید صحبت نمی باید برن اصلا صحبت نکن چون پناه با ما یه بار بریم یه بار جمع نبود یه بار بس نبود از زمانی که یوم می‌بینیم ما هم تا بودیم تن فلوریدا لیلا فلوریدا زنده ما به تلاشی چه بعدین باید چیزا ببینیم این بیشتر بیش دروینه همه درو یک نوممی از روزی که رفتی و میگو رضا رضا نیسته رضا رضا نیسته رضا تنن برای زندم رضای زندگی ها خودنی دیگه بیاین 5 دقیقه آقا ببینیم چه خبره بابا خوبی چطوری باید سر روز ببینید اصلا این چند وقته مونو بچینیم نخواستم بیام فقط دونستم ما اینو بس هم نخواستم دونست اصلا نیومد رضا چه بریسه علال حساب یا امیر دایره امین نیستو چی بیایی سرمو بزنی تون بری کنی الان برچلش بزنی تون ویسه هم دیکنه مشکل هرچه میتونه اگه ما داریم برش کن این ما الان هیچی نیم برش کار باشه من خرابش مکن هیچی مکن الان رضا آه نهار نه من نه نهار کردی؟ نه سفر با من کسی خدا بک واقعا آه زاکی ما هستن بس دیخوا مهمون داریم بسه نده خجالت بچه چند ساعتی؟ برافو مدینه چی سامه اونه با خوش دیره مدینه اونه با خوش دیره میخوام مدینه کاسا قضایی مبینه میخوام مدینه کاسا قضایی مبینه تو هم بو قضا مبرد استقلاکی نداره برسنو سکته خوش دیره چی؟ چه دمو منه سلطه اینا مهمی بیکو بدو
یعنی چه خجالت میکشی؟ من به کاسه نمیشتم داری کاسه نیارتی چه کمشی میکنم برم میشه دمته برم میشه یه چی بیچه رزامر کوه داشته اونش میمون کویه سبین برداشت نوردنش Arka bu mi daxildə? چه بیچه برداشت نوردن چه بیچه برداشت نوردن چه بیچه برداشت نوردنش بیس امیر میلین قضا بخیر خدا Emine Hasan Bulbay'dan Medine Aşağı bu mesajımızdan diyor. Heç tapıb geri ev için. من نظرم من نظرم نه میخوام تقریبا بگیش کو این دستور هستنه زنی خود پسه مون آسایش نرسیده خواستیم خوش امیر مثل نرسیم تنه ایگه پروری دار بیجان رو پروری دار زهیر سیم طرف دار اصلا ما صحبت نمی کارش باید هیچ اینه قسم سران بوی بیلیش کنید اگر در من کار دارم و میگوش سران آقا ما به دل مهربونی خمور دادیم تماس های زنجی خورده آقا روزا بگردن با مدینه بیمره روزا تلویزیون باشه، باشه. داره داشتی چند بار چه بریم نه این گناه نداره باشه اون برای میخوام بیرون باشه آقا روزا اگر بخواد بنابرای بو من میلو مدینه لباس زندگی کنه هیچی نگو اگر که امیر خیلی بومن زندگی بوی من میخوام که مدینه زندگی آنی جمش چه کاره چی من همه کاریم باید این بو شده میخوایم هیچی نگو با زندگی این خونه این من سنه هم بنا به امیر هر چی دهی اول منیست اشرافه و قضا و رفی این همه شکل میخوام مهم اینه که رضامون رضای دونه. هر پیچه آقا اصلا به کاری به مدینه نرو مدینه هیچ کاری نیست بیا برای روزاعت امیر تا بیاستن ای چی کنی اولای ای چی کنی اتنی نداریم نه منو بخیر بیا میخوام تعلیم بخیر رضای همیشه میتونه ایمای. بشین نظر نظر نمیخوام بلش کن ما بگم بیان میده هستن خجالت میکشی؟ خدا خوب چشید مثل
بشین روزا بشین روزا وای بشین چه شدن دو سیتن یه اکرم یه وقت نه یه حسن یه تو سیتنه اگر سله خامتونه بردم پس آمده امی اوسی فهمیشه این ایمره باید این اگر نبردم حالا هی دوری من ایون هی سازید یا بالضبط يا غزات بخير منش دنیا سيزي غد أرمزتي من همیشه مریضمش مثلا تو زالني تشي من ساعة زالتي اینو یه خیلی بخیر بارا همون بشین ایستادی تمام ما چه قضا میخوای وای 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 چیز دمی یعنی مثل دو این حسابه قضا بخیر تو چه حال بود؟ حال جریان کن تو باید بری همون دی وای ده باید زندگی نگاه ندارم انو تا چشت و دریا انو تسنیم انو تسنیم اکشمه چی کنی ایرو تهوس من میمون دارم کنی وای وای دی بحثا امیده خودی بسی مثل دون انو شما تشوار کنی لیمون işte sıranın eşine fırılsın her kimi Herkini bırak, herkini bırak. Çünkü artık çok hayıp yayı bırakın. Hadi ben de varsa Düşkünü bak uzun bir derdim var. Düşkünü. Hadi zor sen zor ya yok ben bir kere. Şeker çalıyorum. Çiğde takip ya. Çiğde takip. Bak ne yapayım ben söyle. Yıkama hatta şarkını. Dostum. Yıkama hatta şarkını. Yıkama Ama sen memnun da. Ya Emine benim kızlarım. Bir tane kayıp bir İslam'a Emine. Her tek var tamam. Tamam Emine verdim. Yıkama helva. Yıkama. Bu açan saçı şosa. نمیمون داره Çünkü açan günahları açan o tutamı çar. Yavaş. Ya burası aran bir kalıyor. Şimdi böyle yapalım. یا همه تو Ya aran bir kalıyor. Aslan bunu eşnof diyor ha? شو عاوز؟ قال ما خذ عمله ها وزنك صارت شي خلاص اسرع مش نفيها بعد اسماعيل وغيروني اگر چه چیزا لاغت کنم عشان خانم قضا درست می‌کنم با معنی های قضا درست می‌کنم میخوام به دیسه مدینه هی نهار خب یا با مدینه یا با رضا یا با چطور میگه بسیتن اکم چه زای دیو پیش تام امیره بول حقشه میخوام اینو بابت بده چه واسم نه بذار بسرعه نه میگه بابا تبر میگه بابا تبر میگه چی میگه اصلا بس سنه بدید یا خام سنه بدید یا تا سنه تا سنه دوما اجلا میمون نداره باشه چاش دوری اصلا میمون داریم بعد اون بسیار اون هر کس هم ناچسته هست سیسته قولی که اجرام داره میتونم افسانه یه نوم اعدام اعلام چیه چیاشون تویمون رفیقشم دوستم نمیرده قریبه یه زنه هم زنه باشه این کارش همه این درشیه همه مستقتنه همه مستقتنه چه ناشی تیده وای بیدان کد اصلا نمورده جایی من اون باز دماغ من خردی باشی بگو جایی من اون خرد نمیدارم بدا خرد کاری هم که اصلا سیز میدارم خرد هیز بیخیلی ها تقریبا یک کاسته اینه یک این اوگوشت خردی توی گوی من یخرم ها خدمت اینه این اوش خیلی همون چی بگید نونی خیلی من نشو باش بشکو زیرا خرد حتما ببخن میخوام خرد من اصلا یه وقت ندارم آقا میخوامه این برای وقت بریبه امرو پسارک بگی دوست دارم میتونم برن چه حسن مندیکار برن چه بلن فقط نشون اگه با مدینه گرگوش
که بعد برد برسیم یه دار تاکی تا امیر انشالله بیام آن بردم یه بدای دسته چی در نبودم کار نی؟ اچرا ما وقت مدینه با عادی یه بدا دسته بردم ساعت هلای بینی اچرا چی در کار نی؟ هلای بینی باشه باید برای دختر ادرا باشه هرچی تو بگوی ها بله هرچی تو بگوی بله وای خدا با بینون ازم بگو وای خدا این کاسه رو تمیز بشون کاسه تمیز بشون الان خانم خود میخوام نون بخرم این کاسه رو تمیز بشون خانم بخرم خب بیام بخیر. برای تو این کاسه رو تمیز بشون من خود بیام. مدینه باید داشتون برای باشه تمیز بشون مدینه بازشون خب بود همه شو. بالاش ناشون بتا خوششون نه این کاسه رو قضامشون وقتی باید بشون جستی کوچه برای بشون شکم. اچرا هم درست کن. برای چی نبینیم کن از فشارش راستی نهاری که درست شد. اصلا تاثیرش چسیر چی تاثیرش چسیر چی خانه تایید تاثیری که نمیگه باید برم آرزو ها مدینه منظر بچه ما خونی بوم منم خوبم ترای بوم سارا تو هاي الدولة تنكني نعمل له سيدنا ما تزرع شيء ما تزرع شيء ما تزرع شو ناش دست نهي من اونو باید بریزی شو شو ناش دست نهي من اونو باید بریزی من به چی بینه بریزم میخوام که او رو آوردشون نه آمدن نبود هیچ چیزی سمع جاقة ها تروح من نحكي شو ها برای کاسه خودش تمیز یه بار دیگه ما صحبتی کوی واله کاری ندارم برای کاسه ندارم هیچ کاری ندارم یه بار برای امین اون ندارم برای میزنم یه سنه دیستی بسازم چه بالاخره یه چیز بشه آیره دنبالش تا یه دارم سر شد سر تا شدم این چند روز که خودی فهمی چی بیه التماس هیچ کار دارم آخه میگم هر وقت این چه فایل اوسیدی سلام دستی دفعه چیدی اوسی فهمی چی دنیا داشتی خیلی خیلی گیره بیاد بعد چه میخوای ما رو بوسید بی ما بیدیم بی الان مجده ما الان سکون بیخیال نشد امین الان سپاه دار تقالم بزندون امین بله بالاخره امیر هم رنگ سند یزدایی مثلا سیغتی خلیشتی ای هستی حالا رفتی خلیش نفهم نسید که امیر زندون هرچه سندینه ایجار شده باشه باش ای یا شرمدینه کوه داب شرمدینه کوه داب برده نخواهیم
نظر قندونه نترکی من نظر من نظر چون میگیرم اسمونه بزنی و خودی قید گرکومتون بدل دست نیست بویرم نمیدونم اینجا کیلو لكن الرضا ومري ميرجيكا بله در روزا همین جای امیر هم زندونه خب باشه فچکری امیریا امیر هم زاش برم زیر خاطر بسته ايش نبي بيهم به زیر مثلا خاطر بسته ايش نبي نمت هذه من كاسيت تشسيف جردنا من نوني خير ما ياخذ السي امينه راسك حسن تقول شيء مزين ها بشي تشعل تسوي بخ انا اللي خامي بس تکار بدهی اینش کو خانشوی دو من نمیرسم دمشت خجالت میخوام بچه تو بخیر میخوام تو توی را سیخ مو میخوام تو سیتن نو خود بخیرش بیر نزن دوست دار يقول ستني بلاد قاضية أميش بزمن مالش بباسي بايداس مدينة وآتيام تاقشان لو أيا إناش يالنا مستر خودبون يقول مدينة تسوي بلا بشي بيوتين بتوي بخا مدينة من قوصارات بي تقولي همونا بيلو نتقولي تاقشي بيستلال بتيلم أمانو بتيلم تعالى عبدالله تعالى استلم من إذاني تتون بيستلال مرشي جنگارتا خودوني بحسن ما اگر خوندونم سنه را دیر کنیاری باش نمیخوام زنم میتونی شخصی نعمتو دست آخر شد مثلا دم وای موما همه دیروی بس اصلا برای چوی بخواه برای چوی بخواه برای چوی تایت نیشینو برای چوی بخواه چی میخوام وای ایگون تو چه بحثی داری بایی؟ وای استعمش چرا روز وقتی که اینو من داخل دیگه چوی خیلی زندگی خیلی باید در باید جفته او سر بخیر آبو نه بخوره وای چه لذتی کنی وای ده اصاب نارم و دست این بکوبرم زونه نامیده درد میکنه ده بس اچرم ده زونه نام درد میکنه چه من درد از میکنه بس بای ما زرگ نبینم چیه بیاید اگر بیام بیا بیاید ده من اکه تایزی یا این تازدن یا پلیس نزنم بیا بورد اگر دیگه بکن فعلا پلیس امیر بود همین بره من یه کسی با چیه؟ وقتو يكون دابل شو ما هي مسكين يكون دابل شو بس قوم جوما الهيبات بيزدي كن الدورة ما حد يبينهم ما حد هنا ما بيعرف دايما ما زنیم مرتبی زي كور رضواتي دي أميرة مثلا دون يوري باش باش خصوصا أنا جيت باش آه همین قرار که من اذیت کردین باید خود امیر اذیت کنم که بفهمی دنیا دست چیه اجي من بدون اسم شي يتسنبي وهي تبع بالله فراني تشيربا مكر عمو ما يخاصم في كل قانون يحملوه ما اجي بدون اسم تتنزل من كليها مستي زي ميراكم علام مو يخلص حامل. لا جارنا آره شما بشون مدینه ليش؟ لأن أصلا يدوري بريهم نبو لا صورتي اشارتي نيرا يسوري عمي وبيا بروشيني رسالهم لا برسیده بودوري ندور قاعد بودوري دوشي اگر ما رضا اومد ما بریم بودیگو شو بریم مزار مرده که تمونه اگر نی خواهیم زخم زمان بزنیم این اوما بریم صورت يخم تاي مدينة تاشر هیچی مگو يعني صار مدینه آنروز عروسی مانه زینه بسمونه يعني يصير الرام بري شيء تنيكني نه خیلی همون وقت چرا زانه بیام بریم مدینه دوست داشتم هاي رضا جدي لا قضا هم نفر بخوره خود خالتش خب دوست داشتم خراب این میرم خرابش جوه جا سلام
نگاه تا چیزی مثلا همه بله، نخزار بله، باشه بله، سر بله، کن بله. چیز همه نخزار دیدیم الان رضا سفره بی خزارتش دیدیم مثلا میمون داره خبر رضا سفره با خزارت هیچی برنامه داده از شغل این صاحب زندگی بون صاحب توی بونی خواهی واسه از تو رو با اعتبارش اون نواسه ها؟ اونمه چند سالیه اونمه زندگیمه خب یه هم عروسی مانه بچه مونه او حاکم هم با ساختمون دینی اجاره اصلا اجاره هم ندیمیش این میتونه به سیر رضا این خانه نشقه خط اکرم دوری چه اکرم نه تجربه افتاده من درزش خط تجربه نه تجربه افتاده اکرم میخواد با آمازن ازدواج کنه خبر از خود میدونی وایسو بدش کن کاری نشون هیچی به جای داخل کاری نشون توی یارم سیش کاری برای نشون یه غذای درست چه اقدر اصلیت میکنه بریم بریم خانه سی چای دارم میخوام آمازن سی چیش نیم بدش از یا بارا این تو دیگه سی چیش نیگو مخون حیاتی کنم تینی دور امه یه ارباب مدینه. میره ارباب از ما بزرگتری چه میره مدینه. ارباب میره ارباب تو چه تیکی میگو من خیلی تو چه پارش کنم من خیلی تو چه بودم بس به مزار مرغ بترش کنم چه آفتش نبینی یکی خیلی تمام با موسای بودن مو نیتری نیتری چه میرم اصلا تصویر منه ما باید برم یه قاشی بشکنم بیارم داده میدن حتی نوری هم نمود یه سری فعلا دیگه امیر مثلا قبلش فعلا بتاعت زد امیر بچش داخل زندونه برای کورا میزام مدینه بلش بکن اصلا خوردی که چای دار بلش کن هیچی نه نمیگو مقاله چای اون رو همین دارو بلش کن این واسطوریه مثلا چی کنی امیر چه دیگه زدون خطه عارفين امیر خط ده باش خد مدینه بس بس مش مزار مرغان وش نبار بی عارفين ده پای من باش بس بس و کار ده رضان ها پای بتون وش نبار بی گفتی گیرا زده خانه با کود و کو بعد پسش نبار بی این نه یعنی سین تاخد کوی تخیالی چی مدینه میگه تو یه حل چی بگو کاری نشون الان صحبتی باید بکنه هیچی نه باشه سرخوش در میاد سری ما در میاد سر من در دو تو چای ده بخبرت نمار کاره امیر جان هیچ سخن نیست باید سر من گوشی اخلاص بکنم این گوشت هی آقا اصلا این گوشت هی چیز بازی کنیسی خود ایگو مدینه وای دوست داشت مداره هیچی مدینه من نیلو مدینه اینجا واسه چستاش درار و نداره نباید باز تو باید باشی؟ نه باید باید زام تو باید من بری این زام کارمی تو باید بری امیر زایگاه تو امیر باید بری آب خودت داخل زندون بخوری نه الان بیاید شوی بخری فهمیدی؟ جواب ابلان چی؟ نه چی؟ بابا. اصلا ابلن بابا. نمیتونه بابا. هیچی بابا. برو کامل کاره بده من دیگه میخوای فرمون مدینه بدی و هرچی گفتم باید انجام بدی ایگو این مغز تطمیق خسته مردم خیلی خوبه مردم خیلی سری خوبه ما درد وسط درد سر علا دردومن دست مدینه رو اچه بدی هر در خبره بره میخوام بعد سیتی نباید بری ما بریم زمان خان میگه زندگی میبرم کنده اما من چی من میدونم من الان بچه نویز چردم بی صداشون من چی چردم و تا هم یه زونه دو حالا چون میشی جوری باید سیتی اینه زب کنین دور مهی حمله بکنین و ممکنه اذیت بکنین سفه چیز چردیه زیر قدرت آخر خوب بودم که تا آخرش بلایی برای سرمون آقا خونت یا گردن نگیره آقا حسن خواهشت دارم بیا برای بعد این برنامه بسه بوده تا باید اجرم مدینه بیا برای رضا و امین بلش بکن بیر که شرارت کاری بتابنه یه رضاتی و امین بده اما اصلا درو کنه اصلا همیزا میگه بشه به کار ناشتی انا من تیم نشست یه چی نگوایو آقا حسن چی بعد اصلا تیم ماشینه من کار زندگی نیاری نه. مثلا ما تو صحبت داشته بودیم یا چرا ماشین سیته دار من اینه باید برای طرف تبشو کار ناشتی دست بشوش تو آقا حسن یه خواب یامونه من توی گمچه اینه راست که برای
ایزی بگم شاید اصلا من وقت ندارم باید خیلی یه رازی داشتم میخوام یه بشنفه میخوام تنشنفه Bazı druid nizmiş. ولی وقتی نداشتنی Druid الان nizmiş. دیگه Druid ایتونیکنی O harfede druid. ولی برای پاوری به نظرم Meran. Dostlar. به نظرم اون بیلو میخوابی میگم دیگه بدو Şöyle had بگن druid. سیستونه قضا راست کنه بگن سنون بپذیره اول دستی چه آقا اصلا این عروسا در چی خرچه Aslan بود hiç belen نیست. Zuret ya. اول دستی چه یکی خانمون بپذی قشنگ همون چی بیگه خوش پیچی کار داشته بود فقط بگه بود عروسمه عروس الکی در قطن دیگه Spot ve dert. عروسی که الان بری کوستار بین ندونه روشت زندگی نه همون چی بیگه زندگی نه همون چی بیگه هونه نه چه اول دستی چه دست عروسی تو ورزه سرسنا چیزی که اصلا یه چی بلدی هم یادشم Ya. Ama aslan hem de belen. Aslan bir durum zinde için. آقا اصلا وقتی که دوما وارد زندگی رو بی یه لحظه بشمه مثلا چیزی هیچ بلد نیست هیچ آهیت به خوش بلد مثلا باید زمون داشته بود مثلا ور چه بزنی کار زمون داشته بود زمون چه هر انسانی بود مجبور زمون نداشته بود انسان من کدوم انسان حیوانی چه زمون نداشته بود انسان زمون داره ولی وقتی به راه روش زندگی نبلد بود یه چنین چی رو باید بساده ولی برای رضا چه ازدیازه رضا شما بخوز Ben Temmuz'dan Bırak. ben hiç yerim. Bırak. برا رضا میخواد Hep druid خیلی yazdan تبدیل کنید رضا خیلی تبدیل sevmek. برا بدو اینو Ben باش hemen duman buşe butede. یه برا وقتی Butet sara چیکار به içime. آقاسان دارم باشن بسن با آقاسان گرد داشتم یه ایشی میته موسیقه ای کار گوشه چی چمی اطلاعات اینا بلش بزن آقاسان دیگه تشریح مکن هی مدینه اچه من میتونی کنی بلش که تاس کار مبینه هیچ سو استفاده میکنه تو این موضوع استفاده چی؟ اصلا دوری تا این بچه منزهی زونی رو درد میکنه و او خدا یه همه زیران تنی که تو منزهیه تو منزهیه کسی زونی رو درد میکنه چمه رو درد میکنه میگم بلنده اون چهار تا ماشت دارم مستعد خشن آقاسان به خوبی بعد بری حتی خبره بره بلند کو مثلا نوم بره حتی خبره بره و بری منیش بره بره بعدی هی مخیام ایگون یه چنی که مپرون وقتی ایگون یه چنی یه کار مونه یه رفت مونه یه بیست مونه تو مثلا هیچ رو روان منیش اما اچه من آقا مثلا تون بالی جر آگه نسیم ثابت کن ثابت کنم تو چه نسبتی با اچه هم دوست ثابت کنم چی؟ آه اول بار زمانی که من باید ازدواج شدم من باید نشدم گفت خانم هیچی ندارم شدم گویی باشه گویی اتفاق مثلا کنم من باید سفر نوام بده اینسیش آوردم من هونه احترام هم داشتم بهتری هونه هم دام در اختیاره آیا این زمانی که مثلا من مثلا اعتقادم به نام تو چرا نام اعتقاد نام اصلا چی امید امین کنم بی تا وقتی که دیدان تو باید گفتی برد دیخانه بوه و کوب بونه تیکی نه به پسرش تا بیهوش بو امین هم اومد سی چه مادرم ایتر وشکی اومد همون چی دیگه من اکی تا ایتر نمون بو انگوستم از زیب های انزا چه سنه زیب نام خود کچونای که مادر من سلا به ایمان نبود و مشی چه خب آواز حالا که مثلا این کارو بیدین الان جنابالی من نباید برسن این منو بجرده اگر این خیمه اگر مثل حالت ابدیمون اگر این خیمه اگر ما هم خوب بود چرا این کار نکنیم چرا داریم اون ایمانت داریم ناراحت همین باشه الانه که اکرم زنگ زیبه پریشم امیر جلوفو سیست ازازدی امیر؟ بگو این اکرم نه دستش درد نکنه اچم کار خوبی چی خب دست در نکنی و من سنستی به جور تو نیایی خونه عوضی که بگو دست در نکنی مثلا بخوام بگم تو تا ته بیشتر سنابالی باید الان در حال حاضر باید بره زود امیر بر زندان سیکون اکرم سیخش چباب شکلی اکرم سیخش میمونی جا خب میمون بابا چه نه دیگه شد بسیته نه پس ایت اکرم میره یه جای ده که او پیل وقت گاز بده که اومد مفتی و صفتی اینه سیخش خرب دلیره بگذار میره سیم ثابت کن بچه تو که میکنه سیسته بچه که میکنی بیلشی دی سیسته چرا میده سیسته چرا میده ایتوری نمیده ایتوری نمیده باید چرا بده دو تا بچه داره زون بسه دو تا بچه هنوز بسه بامبسته وش نه چیز کنی بله همه اکرم چه نسبتی باید تو داری اچم نسبتش اینه که دو تا بچه داره زفتی کنه مثل شیر واسه باید دو تا بچه باشه ولی تو نه
عبدالله رو فرمیده لیلان رو فرمیده امیر اینا بسی زندان اومد داخل خونه مادر ما هم اومد چیزی هم اومد رضا نفرمیده لیلان نفرمیده خدا ما وصلت النار وظلم بظلم بنيترم نيترم أسعد نوراتي أمين نونو بكوبرا أسعد غاصة إني برامن بلوك أمنا مدينة بس أنت